درود، وقتتون بخیر باشه دوستان عزیز. من سینا ایرانپور انارکی هستم، یک روزنامه نگار از سوئیس. من توی این ویدیو میخوام در رابطه با اسم خودم سینا خاطره ای رو برای شما تعریف کنم، یا بهتره بگم چند تا خاطره رو میخوام براتون تعریف بکنم و شما رو با اسم سینا در کشور سوئیس هم آشنا کنم. اسم سینا توی کشور سوئیس هم استفاده میشه، ولی خب یه نکته جالب داره به کار گرفتن اسم سینا توی کشور سوئیس. من خیلی وقت پیش، یعنی بهتر بگم برای اولین بار، وقتی به پزشک خانواده خودم مراجعه کردم و داشتم اونجا کاری در واقع ثبت نام و پذیرش خودم رو انجام میدادم و اون فرم لازم رو در واقع تکمیل میکردم به کمک پذیرش اونجا، وقتی اسم خودم رو در واقع نوشتم و مجدد اونها خوندن و چک کردن که حالا درست هست، دیدم 2 خانوم توی مطب دکتر، 2 از کارمندای مطب خندیدن، خیلی خنده ریزی، و با هم شروع کردن پچ کردن موقعی که اسم من رو شنیدن. و من هم که کلا نمیتونم جلوی کنجکاوی خودم رو هیچ وقت بگیرم، گذاشتم کار تموم شد و حتی توی مطبم رفتم و معاینه شدم، تموم شد کارم و یه وایسی مطب رو ترک میکردم، ولی گفتم بذارین از این 2 خانوم سوال کنم که جریان چیه. رفتم و گفتم که من موقعی که اسمم رو گفتم دیدم شما 2 خندیدین، میخوام بدونم علت خاصی داشت. اون 2 نفرم دادوان خدا تعجب کرده بودن که خب حالا من چقدر حساسم که هم متوجه شدم و هم حالا اومدم سوالم میپرسم. بعد یکیشون گفت که آخه اسم منم سینا هست و سینا اسم خانوم هستش توی کشور سوئیس، و خب اسم شما هم سینا است. و من کلا جا خوردم که اینجا شما بر خانوم ها استفاده میکنید؟ گفت که آره، سینا توی سوئیس معمولا و مرسوم هست که بر خانوم ها استفاده میشه و از برای آقایون ما استفاده نمیکنیم اسم سینا. تا حالا به هر حال من سوئیسی نیستم و تو کشور من برعکس توی ایران اسم سینا رو برای آقایون استفاده میکنن. اسم قشنگی هم هست و حتی بعداً متوجه شدم حالا که اسمی هم نیست که زیاد استفاده بشه، یعنی خانم ها خیلی استفاده نمی کنن خانواده از این اسم، و تا حدودی یک اسم میشه گفت شاید مثلا قدیمیه، یعنی خیلی اسم بروزی محسوب نمیشه توی سوئیس، اگرچه معنی فوق قشنگی داره، معنی فوق زیبایی داره، برعکس زبان فارسی که اسم سینا، حالا اونایی که نمیدونید این رو هم توی این ویدیو براتون میگم، اسم سینا توی زبان فارسی معنای خیلی قشنگی نداره. حالا میشه قشنگش کرد، ولی خود اسم سینا معنای خیلی جذابی نداره توی زبان فارسی، که من این رو هم باز بابتش خاطره دارم. من فکر کنم
ترم اول یا دوم دانشگاه بود. درس فارسی عمومی رو هم دیگه ما توی ایران ماشاءالله درسای عمومی همه چی بهمون میدادن، بعد میگذروندیم دیگه. حالا تو ربطی به رشته ما و تخصص ما داشت و نداشتی، بعد اینا رو میگذروندیم. توی درس فارسی عمومی من یه استادی داشتم فوق‌العاده استاد باسواد، مسلط و عاشق ادبیات فارسی بود. دکترای ادبیات فارسی داشت از دانشگاه اصفهان و یکی از اساتید بنام هم هستش، آقای دکتر یلمه ها. لا بذار این اسم ببرم دیگه، چیز بدی که نمیخوام بگم. آقای دکتر یلمه ها یک مرتبه، حالا جدایی از اون اتفاقات خیلی خوبی هم که توی کلاس رقم زد و برای اولین بار شخصا من رو مثلا توی شرایط قرار داد که رفتم دیوان حافظ رو باز کردم و 4 تا در واقع غزل رو مجبور کرده بود و باید حتما توی امتحان نهایی پشت برگتون 4 تا غزل رو از حفظ بنویسید و این اصلا برگتون رو تاثیر نمی‌کنه. این زور و اجبارش اتفاق خوبی برای من بود و من برای اولین بار رفتم سراغ دیوان حافظ و 4 تا غزل حفظ کردم که هنوز هم دست و گریخته اون 4 تا غزل رو توی ذهنم دارم. بگذاریم. توی یکی از جلسات کلاس گفت که یکی اسماتون رو بگین، من معنیش رو براتون توضیح بدم. بعد نوبت من که رسید گفت اسم تو رو معنیش رو نمیگم. گفتم آقا چرا دیگه همه رو گفته، خب چرا اسم من رو معنیش رو نمیگی؟ گفت که بهت بگم ناراحت میشی، پس بهت نمیگم. گفتم آقا حالا این که من که از بچگی تا حالا این اسم رو من هستش، حالا دیگه پا نمیشم برم اسممو عوض کنم که اسممو معنیشو بگو. گفت نه من معنیشو نمیگم. گفتم بابا این اسم مثلا 4 تا حرف داره، بعد اصلا گفت آره این حروف سینا حروف خیلی قشنگی اصلا به لحاظ آوایی همه چیه این اسم عالی درجه یکه، اما این اسم معنای خوبی نداره. هیچی، من هر کاری کردم که معنی اسم سینا رو نگفت و خودم دوباره شروع کردم سرچ کردن و پرسجو کردن و کتاب گرفتن و تا بفهم. حالا همه هم تو هر کتابی هم که میرفتم نگاه میکردم از خوبی های این اسم و از زیبایی های این اسم گفته شده بود و نهایتا آقا این برمیگرده به در واقع طور سینا که خب توی قرآن بهش اشاره شده و آقا اسم ابو علی سینا هم بوده. یعنی شما خیلی جزئیاتی بابت نام سینا نمیتونستی پیدا بکنی اون موقع، لااقل اون موقع که تو اینترنت هم خیلی اینترنت گسترش پیدا نکرده بود و توی گوگل شما نمیتونستی با سرچ هم چیز خاصی پیدا بکنی. این صحبت چند سال پیش میشه؟ حداقل 19-20 سال پیش این چیزی که دارم براتون الان تعریف میکنم. بعد به هر حال من با پرسجوهایی که کردم پی به معنی اسم خودم بردم و هیچ وقت هم سعی نکردم به کسی بگم معنی اسمم چیه، ولی امشب بهتون میگم معنیش چیه. توی زبان آلمانی توی کشور سوئیس و به طور کلی در کشورهای لاتین سینا به معنای گل رز است. اینکه نام دختر گذاشته شده به همین دلیله. سینا به معنای گل رز هستش و اگر بخوایم منشأ اسم سینا رو ببینیم، سینا اصلا یک اسم فارسی نیست. سینا اسم اصلا منشأش و ریشهش
فارسی نیستش و اصلا از جایی از توی مثلا کتاب‌های کهن فارسی همین اسم در واقع بیرون نیومده. اصالت این اسم و اینکه ورود پیدا میکنه به ادبیات فارسی برمیگرده به در واقع اینکه بیشتر منشأ و ریشش از زبان عبری یا همون زبان عبری که میدونید زبان در واقع کشور اسرائیل هستش و توی زبان عبری این اسم استفاده می شده و اینکه برای طور سینا استفاده شده. طور سینا محلی هست که حضرت موسی در واقع اگه بخوام درست به شما بگم طور سینا جاییه که حضرت موسی به پیامبری برگزیده میشه و اون 10 فرمان معروف رو در واقع دریافت میکنه حضرت موسی. بی دلیل هم نبوده که این کلمه رو استفاده کردن، یعنی تناسب داره با این واقعه کلمه سینا و اسم سینا و اینکه اسم اون کوه رو سینا گذاشتن که بعدها در قرآن هم با اسم طور سینا در واقع استفاده میشه. معنی عبری اسم سینا شکافنده است، سوراخ کننده است. این معنی حالا در واقع ریشه اسم سینا توی زبان عبری هستش. منتها خب چون میگم 4 حرفی که این اسم رو تشکیل میدن به لحاظ آوایی خیلی زیبا و جذاب هستش و توی زبان لاتین که اصلا معنیش کاملا متفاوته. تو زبان لاتین معنای گل رز میده، تو زبان فریزی معنای قدرت میده، تو زبان اسکاندیناوی به معنای جوان و پیروزیه. یعنی همه جا معناش قشنگه الا زبان عبری و برحال و حالا جالبه منشأ اولین نام سینا هم من این رو هم حالا مطالعه کردم زینادیا هست. زینادیا یک اسم روسیه که به معنای دختر زئوسه یا حفاظت شده توسط زئوس. این ببین اینها رو حالا کدوم زودتر اومده و کدوم قدیمی تره کدوم دقیق تره رو واقعا من نمیدونم، ولی این ریشه رو هم داره از زبان روسی که سینا قبل از اینکه تبدیل بخواد بشه به سینا زینادیا بوده که بعد تبدیل شده به سینا. زینادیا تو زبان روسی تبدیل شده به سینا به مرور. بعد یه چیز جالبی، اصلا اسم کشور چین که خب تو زبان انگلیسی میگن چاینا، تو زبان آلمانی میگن شینا و سینا میشه گفت، حالا این رو هم در واقع این تعبیر هم وجود داره که نام قدیم کشور چین هم سینا بوده. الان هم تو زبان آلمانی چین رو نه چاینا میگن نه چین میگن شینا و یعنی به اون تلفظ نزدیکتره، به سینای نزدیکتره. خود اصلا شعر رو هم یه جوری تلفظ میکنم به سه نزدیکه، یعنی حالا زبان آلمانی
اونایی که خوندن و آشنایی دارن میتونن بفهمن من دارم چی میگم. چون اینجا سه و زه و اینا رو شه و اینا خیلی هاشون اینقدر به لحاظ آوایی نزدیک همن و با یه حرف تلفظشون تغییر میکنه یا با یه نمیدونم املات تلفظشون تغییر میکنه که نگم براتون دیگه. یعنی خیلی به لحاظ آوایی زبان خیلی سختی آلمانی، خصوصا وقتی چون اینا 4 تا حرف دارن که این 4 تا حرف خاصه برای زبان آلمانی، یعنی چون تو زبان انگلیسی همچین حروفی رو ندارید. بقیه حروفشون با زبان انگلیسی یکیه، حروف زبان آلمانی با زبان انگلیسی یکیه، تلفظایی که نیست اشتباه نشه، تلفظ های مثلا اچ نمیگن، میگن ها. این تلفظ یه چیز دیگه است تو زبان آلمانی، ولی خب به هر حال حروف به لحاظ نوشتاری با زبان انگلیسی یکی، اما اینو 4 تا حرف جداگانه دارن که 2 تا نقطه بالاش قرار میگیره و بهش میگن حروف املات. اگر اینها بیاد توی واژه که اصلا واویلاست تلفظ اون واژه و تشخیص این که خب اینو الان ای بگم، ا بگم، او بگم، او بگم، اینا اصلا یه خیلی خیلی سخته. یعنی واقعا جایی که باید مثلا ببینید چقدر دشوار میشه گاهی اوقات و با رعایت نکردنش اونی که آلمانی واقعا نمیفهمه تو داری چی میگی. میگی مثلا او این رو توی یک کلمه تو درست تلفظ نکنی، یعنی او باید بگی او بگی. و خیلی اوقات ما مثلا ماهایی که آلمانی زبان نیستیم این اشتباه رو میکنیم و طرف میگه چی داری میگی، تو نمیفهمی تو داری چی میگی، یعنی اوی رو باید او بگی، از ته حلق بگی، مثلا باید ساده تر تلفظش بکنی، نمی کنی. این مشکل توی زبان آلمانی هستش. حالا این حاشیه این خاطره بود. خواستم شما رو با معنای اسم خودم و حالا که خب قطعا اسم خیلی هم هست آشنا بکنم و اینکه من الان یه چالشی دارم توی کشور سوئیس. حالا تا حد زیادی این چالش رو حلش کردم. من اوایل هر نامه‌ای به دستم میرسید، هر ایمیلی به دستم میرسید، همه من رو با لفظ خانوم خطاب میکردن توی این نامه ها و ایمیل ها و اینها. و حالا کلی من مثلا این تو نامه ها بیام توضیح بدم و جنسیتم رو تو فرم ها تعیین بکنم که حالا مثلا بعضی هاشون، ولی باز هم این اواخر یکی 2 روز پیش دیدم دوباره یه ایمیلی دریافت کردم، اونجا هم دوباره من رو فراو سینای رامپورانارکی خطاب کرده. فراو یعنی خانوم، ولی من آقام هر باید در واقع استفاده بکنن. و این کم نیست بگه حالا چی کار داری به خانوم و آقاش دیگه، تو همون اسم ما رو می نویسی درست. ولی خب دیگه حالا این چالش هم من دارم. یعنی خودم اوایل که ایمیل می اومد که اصلا نمیدونستم که اسم سینا توی کشور سوئیس اسم خانم هاست. ولی خب به لطف اون خاطره ای که اتفاق افتاد توی مطب دکتر و اینکه کارمند اونجا یه خانم بود که اسمش سینا بود و اسم منو شنید و خندش گرفت که بابا این آقاست چرا اسمش سیناست، و بعد من ازش پرسیدم و اون توضیح داد و منم متوجه شدم که ای داد بیداد، عجب. حالا خوبه تو محیط کاری و اینها هنوز مواجه نشدم، مثلا یه همکار اگر داشته باشم اسمش سینا باشه نمیدونم دیگه باید چی کار بکنم و بقیه دچار چه چالشی میشن روی این قضیه. یکم هم جالبه
به قولی خنده داره، هم یه چالشی میشه دیگه. هر حال این موضوع دیگه سر این که خب حالت خانوم آغاز کدومو داریم میگیم، منظورمون کدومه. امیدوارم دوست داشته باشین این خاطرم. ممنون که من رو دنبال میکنید. خدا نگهدار.